سلام دوستان، به کانال کامپیوتر آکادمی خوش آمدید. امروز اومدم با آموزش نحوه استفاده از میکسر براش تولز. خب امیدوارم تا اینجا آموزش هایی که گذاشتم براتون مفید بوده باشه و اگر که این سبک ویدیوها رو دوست دارید حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و همچنین اگه ویدیویی رو دوست داشتید که براتون تولید کنم حتما برام توی کامنت ها یادداشت بذارید. خب من این عکس رو باز کردم. با استفاده از سلکت سابجکت هم موضوعم رو انتخاب میکنم. بعد از انتخاب کل شیء کنترل جی میزنم که یه کپی از لایه بگیره. لایه بک‌گراند رو انتخاب میکنم، یه دونه لایه جدید میسازم و رو لایه یکم یه دونه کلیک میکنم. از ابزار براشم میکسر براش تولز رو انتخاب. برای این کار با یه سری تنظیمات رو تو نوار آپشنش انجام بدید. مثلا از این منوی کشویی حتما باید تیک این لود سالید کالر اونلی برداشته باشه و تو حالت همشون حالت غیر فعال باشن که خودش عکس رو بگیره و این دوتا دکمه حتما باید پایین باشن و از منوی کشویی درای هیوی لود رو انتخاب کنیم. وتش رو 0% میذاریم، لودش رو 100% میذاریم، فلور هم 100% میذاریم و این اسموتینگش رو 40% میذاریم. حالا ابزار رو که انتخاب کردیم دکمه آلت رو انتخاب میکنیم و یه رنگی رو بین این دوتا رنگ بدنش و رنگ لباسش من انتخاب میکنم. میام توی این لایه خالی که ایجاد کرده بودم، حالا به هر حالتی و با هر اندازه‌ای که دوست داشتم میام یه سری خطوط رو روی این تصویرم میکشم. برای اینکه یه ذره جلوه طبیعی‌تری داشته باشه یه دونه لایه جدید ایجاد میکنم. ابزار براشم رو انتخاب میکنم و از ابزار براشم اپاسیتیش رو کم میکنم. 5% 6% کافیه. رنگا رو ریست میکنم، مشکی بالا باشه و یه ذره براشم رو بزرگتر میکنم. یه ذره اون جاهایی که نیاز دارم سایه باشه روی تصویرم کلیک میکنم که یک سایه مشکی بذارم و دوباره یه لایه دیگم ایجاد میکنم. رنگا رو حالا جابجا میکنم و یه قسمتایی که میخوام نور بیشتری داشته باشه و سفیدتر باشه اونجاها رو یک کلیکی تو پس زمینه‌اش میزنم. امیدوارم از این آموزشم لذت برده باشید. منتظر ویدیوهای بعدی من باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.